سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. راستش وطن پرستی و تعصب روی آب و خاک چیز خیلی خوبیه، ولی خب حرفیه که اندازه دهن هر کسی نیست، به خصوص کسایی که اگه 50 سال پیش یکم بیشتر ولشون کرده بودن، الان کشور از بالا متصل بود به دریای پوتین، از پایین هم میخورد به خلیج همیشه امام. اراده بفرمایید ما اسم ایالت‌های امریکا، اسم اتوبان‌های آمریکا، هر جایی که شما تشخیص بدید حاضریم عوض بکنیم، به اسم شهدای خودمون بگذاریم. خیلی عالیه، ولی به اسم خیابون و اتوبان اکتفا نکنید. مثلا مکدونالد باید بشه مشدونالد، اپل باید بشه سیباوران راه فناوری پارسیان، یا استارباکس باید بشه قهوه حاج عبدالله. وارنر برادرز هم که دیگه تکلیفش مشخصه دیگه، وارنر با جناقص. ولی اگر قرار به کلکل و کری خواندن با دشمن باشه طبعا کم نمیاره. کری خوندن 1 سال، 2 سال، 3 سال، نه اصلا 10 سال دیگه. بعد 46 سال این حرفا اسمش کلکل کردن نیست، ارعر کردنه. متروی آمریکا که دیوونه خونه است. متروی آمریکا دیوونه خونه شده؟ خب این که بد نیست. این یعنی اگه کاخ سفید رو نتونستین حسینیه کنید، ولی بجاش یه جورایی متروی آمریکا رو تبدیل به صدا و سیما کردی. توی جفتشون پر از روانیه. متروی فرانسه بلا نسبت همش بوی بد میاد. یعنی در واقع یک سرویس بهداشتی متحرکه که در حالی که داری کارتو میکنی تو رو به مقصد هم میرسونه. اینم یکی دیگه از شباهت‌های تلویزیون ما و متروی خارج. اون توالت متحرکه، این توالت تصویریه. اونجا میرینن تو مترو، اینجا میرینن تو اعصاب مردم. یه سری به مترو بزنیم بعضی وقتا ببینیم اونجا چه خبره. گوش سوراخ میکنن با 30,000 تومان تو مترو. حالا گوش سوراخ کردن که تازه مال ایستگاه‌های بالا شهره. از جوانمرد قصاب بری پایین‌تر، واگن‌های آخر با 10,000 تومان ختنه هم میکنن. تازه اگه تو ساعت پیک جمعیت بری رایگان حاملت هم میکنن. کانادا اینترنشنال و من و تو اینا را بندازه که هی اشکالاتو بکنه تو چشمشون، هی هم بگه شما رو نفت خوابیدید، نمیدونم ابرقدرت منطقه رو مسخره، اینو ندارن از اینا. راست میگی، کانادا رسانه‌های خارجی نداره که صبح تا شب گیر بدن به مشکلات کشور، چون رسانه‌های داخلیشون اونقدر آزادن که میتونن خشتک شخص اول مملکت رو بکشن رو سرش، نه اینکه بمالن براش. کانادا مگه تلویزیون ملیش روزی 12 ساعت 20 و پازرورقی رو به سمت خدا پخش میکرد، مردمش واسه فرار از مهران رجوی باید پناه میآوردن به دیش بالای پشت بوم. دفتر رئیس جمهور فکر کردیم برقا قطع شده، بهمون گفتن که آقای رئیس جمهور معتقد به نور طبیعی. آقای رئیس جمهور اگر همونقدر که به نور طبیعی اعتقاد داره به روح اعتقاد داشت، نه روزی 3 بار برق مردم میرفت، نه روزی 300 لیتر توف تو روح خودش و وزیر وزراش مینداختن. یک کار فرهنگسازی توسط رئیس جمهور در شورای عالی انقلاب فرهنگی، هم تعداد لامپ‌ها کمتر شده و مصرف برق در این جلسات کمتر شده و همین که آقای دکتر پزشکیان کتشون رو در میارن تا وسایل سرمایشی کمتر استفاده بشه. این جنبه نداره ها. یه بار واسه زن نگرفتنش ذوق کردید، حالا هر جا میره به یاد خانومش گریه میکنه. یه بار واسه لاتیرا رفتنش ذوق کردید، الان دیگه همه جا عین پنگوئن راه میره. بفهمه از این که کتشو در آوردم خوشتون اومده، افردا لخ میاد توی جلسات هیئت دولت ها. کلا همه دستاوردهای پوزیدخان در مقوله در نیاوردن و در آوردن لباس خلاصه میشه. در آوردن کت بعد از گرمای هوا و در نیاوردن شلوار بعد از فوت همسر. حالا ما هم در سازمان و در معاونتمون هم تو خونمون هر جای دیگه چراغ روشن میکنیم یاد آقای رئیس جمهور میافتیم. منم همینطور، هر موقع که چراغ روشن میکنم یاد مسئولین عالی رتبه کشور میافتم. البته نه هر چراغی، فقط چراغ مستراح. الان جزو کشورهایی هستیم که در صنعت برق پیشرو هستیم. جزو 16 کشور جهان هستیم که به لحاظ سرمایه‌گذاری در صنعت برق پیشتازیم. فکر کنم اینا لوله خودکار مالوندن به موهامون تو بچگیرم جزء سرمایه گذاری تو صنعت برق و الکتریسیته حساب کردن. همین جوری پیش بره به زودی احتمالاً کارت بسیج ادیسون هم فعال کنن. خوبه که مردم ما به ویژه جوانان بدانن که ما در وضعیت در حقیقت نسبتاً خوبی در مقایسه با بسیاری کشورها قرار داریم. کدوم کشورها؟ سوریه و عراق و لبنان و فلسطین و یمن اگه میگی که وضعیت اون بدبختام دستپخت خود شماست. یعنی از نقطه مثبت شروع بکنیم، نیمه پر و لیوانو ببینیم.
چیزی که الان ما داریم میبینیم نیمه پر لیوان نیست، نیمه خالی کله توه که البته توی اون یکی نیمه‌ش هم پهنه. صدق خالی است. چرا علما برای این فکری نمی‌کنن؟ چیکار کنن؟ چیکار بلدن بکنن جز اینکه یه نماز بارون بخونن و زایشن؟ با هلیکوپتر برن ابرا رو بارور کنن؟ یا مایو بپوشن برن پشت سد بشاشن تو آب تا سطحش بیاد بالا؟ تصویری که تاریکه در وسط دارین تماشا میکنین، همین بحران انرژی و نبود برق در جنوب اروپا و جنوب غربی اروپا است که زندگی رو در اونجا کاملا مختل کرده. البته اگه کتاب جغرافی پایه 5 دبستان رو خونده بودی میدونستی اون قسمت تاریکی که داری نشون میدی حد فاصله بین آفریقا و اروپا است که اقیانوسه و متاسفانه کسی وسط آب تیر چراغ برق نصب نمیکنه. اونا هنوز نرسیدن به اون مرحله‌ای که هرچی رودخونه و دریاست بخشکنن تبدیل کنن به جاده خاکی. الان در باغ اروپا این وضعیت مدیریت خاموشی ها همچنان ادامه داره، اگرچه در بخش‌های از کشور هم برق برقرار شده اما شبکه همچنان ناپایدار، زندگی مردم مختلف. باغ اروپا، باغ اروپا، باغ اروپا. کسایی که مهاجرت کردن رفتن اروپا به خاطر این نبوده که به نظرشون اونجا باغه، حس کردن اینجا باغ وحشه که موجوداتی مثل تو توش زندگی میکنن. موجی از وحشت، نگرانی، انبار کردن مواد غذایی، آب آشامیدنی همچنان در این کشورها وجود داره. شرایط به حالت نرمال و طبیعی بر نگشته. یعنی به خاطر به وجود اومدن موجی از وحشت در اون سر دنیاست که این سر دنیا موجی از عروسی در ما تحت شما شکل گرفته؟ مگه کسی اونجا وعده آب فری و برق فری و گاز فری داده و زیرش زایده؟ مجبور بودن یادتون میرفتن فضولات حیوانات رو جمع میکردن میسوزوندن که بتونن خودشونو گرم نگه دارن. ایرادی داره؟ اونا باز فضولات حیوانات رو میسوزونن باهاش خودشونو گرم کنن. شما یه عمر فضولات حیوانات رو میسوزونید که خودتون رو درمان کنید، اونم نه فضولات هر حیوانی ها، فضولات خر. خانم فاطمه، خانم دیگه درسته؟ خب تو ژاپن که ماشاءالله مهد تفکر و علم و پیشرفت و چه تفاوتی شما الان بین ژاپن و ایران میبینید؟ تو خانم بودن شک کرد، گفت تفاوت؟ ما اصلا از اول انقلاب قرار بود ژاپن اسلامی بشیم، ولی خب نیست، اینا کلا خیلی شبیه همه، یه مقدار اشتباه شد و یهو کره شمالی اسلامی شدیم، ولی در کل سر تا پا شباهتیم ما. مثلا اونجا وزیر وزراشون چشم بادومی ان، اینجا وزیر وزرا مغز فندقی. مسئولین اونجا دنبال هاراکیری ان، اینجا مسئولین همگی هاروکیری ان. به خاطر همون سبک زندگی ماشینی مثلا آدمای زیادی رنج میبرن به خاطر مثلا این سبک زندگی ماشینی که خب مثلا توش مثلا معنویت کم رنگه. امکانات معنوی چجوری میتونه کمبود امکانات مادی رو جبران کنه؟ توی جاده چالوس ماشین ترمزش نگیره بگی یا ابوالفضل وای میسه؟ بری توی بانک نماز بخونی اقساط عقب افتاده‌تو میبخشن؟ والا من شنیده بودم ژاپنیا خیلی آدمای باهوش و فهمیده‌ای هستن و درستن. پس این چی میگه؟ مطمئنم ژاپنی اصل نیست. مطمئنین؟ من که به گمونم چین واسه بازار ایران فاتی کماندوی ژاپنی تولید کرده. به خدا چادرشو بدین بالا میبینین رو کمرش نوشته مید این چاینا. به خاطر حجاب یک بار پروازم رو از دست دادم. آخه خب حالا اینجا یه بار بدون حجاب برو بیرون، پروازت که هیچی، ممکنه جونت هم از دست بدی. یه سری از استاندار همون هنوز تو اون باور گذشتن، میگم پول بده درست کنیم. خب اگه پول داشتم من مردم میخواستم چیکار؟ اگه مردم رو داشته باشم پول رو میخوام چیکار؟ ما حالا ترکیه یه ضرب المثل داریم، میگه بچه اگه شعور داشته باشه پول پدر رو میخواد چیکار؟ بی شعور باشه میخواد چیکار؟ شعور داشته باشه خودش حل میکنه، بی شعور باشه سرمایه هم بده خراب میکنه و نابودش میکنه. شور بیشعور داشته باشه. ضرب المثل مرتبط با شما که زیاد داریم، معروف ترینش همون سگ زرد برادر شغاله. البته من خیلی اعتقاد ندارم به این ضرب المثلا، چون از قدیم گفتن جواب ابلهان خاموشیه و من اگه بخوام همچین کاری رو بکنم 20 دقیقه اول برنامه رو بعد ساکت بشینم یه گوشه، هرچند حرف زدنشم یاسین به گوش ارزشی خوندنه. من یه خواهشی دارم از دستگاه قضا، اگر قرار بر اعدام امیر تتلو شد من را هم با او اعدام بکنید، چون اگر کوتاهی من و امثال من نبود کار این افراد به همچین جایی کشیده نمیشد. نه حاج آقا چرا آخه؟ چرا اینقدر عجله؟ مردم این همه تیر چراغ برق رو براتون رزرو نکردن که شما پیش خودتون رو آویزون کنید که
وجدانن این یه دونه لذت رو از مردم دریغ نکن حاج آقا. این یه پارچه نازک شالی که یک خانومی رو سرش میذاره، این یه حسن بزرگی داشته تو کشور ما که جلوی برهنگی این خانم گرفته. یعنی این شال نشان دهنده اینه که من تا این حد و حدود دارم. نه، اون شال نشونه حد و حدود داشتن اون خانوم نیست، نشونه حد و حدود نداشتن حماقت شما و زیپ شلوارتونه. بر اثر گناهانی که ما انجام میدیم بارش ها کم شده. یکی از علتاش همین وقتی امر به معروف و نهی از منکر رخ ببندد از زندگی، این مشکلات پیش میاد. پس یعنی تو تایلند که سالی 2-3 بار سونامی میاد به خاطر تعداد زیاد کارهای خیر و کسب ثواب و امر به ماساژ و نهی از هپی اندینگ های شبانه روزی مردم پاتایاست؟ یعنی ثواب راه رفتن تو واکینگ استریت از شرکت تو راهپیمایی 40 هم بیشتر بوده و ما خبر نداشتیم؟ مگه پدر و مادر ما چه سرمایه‌ای داشتن؟ با 10 تا 15 تا 7 تا 6 تا 5 تا. مگه برق داشتن؟ مگه آب داشتن؟ مگه شغل داشتن؟ حالا شغل و برق و گاز رو نمیدونم، ولی قطعا آب داشتن، زیادم داشتن که 10-15 تا زاییدن دیگه. به هر حال بچه تراخوش کردن نیاز داره. خداوند رزق و روزیشو میرسونه. افراد 10 تا فرزند دارن راحت زندگی میکنن. آره بابا، بچه رزقشو با خودش میاره. 3-4 سال صبر کن از آب و گل در بیاد، بعد با یه دستمال یزدی و آب پاش بفرسته سر چهارراه. روزی خودش که هیچ، خرج سزارین بچه بعدی رو هم در میاره. الان مشکل کشورم فرزندآوریه. مدام دوستان در وزارت بهداشت در مجلس میان هم آمار ارائه میدن که ما این کارو کردیم اون کارو کردیم، در حالی که میدونیم که خیلی از این طرحها با شکست مواجه میشه. چون مثلا ما در 25 سالگی اون بچه رو میخوایم به این نتیجه برسونیم که اگر ازدواج کردی باید 4 تا بچه بیاری، در حالی که این از کودکی باید اینطور تربیت بشه که فرزندآوری براش تبدیل به یک ارزش بشه. آخرین توصیه‌ای که ما شنیده بودیم این بود که به فرزندان خود از کودکی شنا، اسب سواری و تیراندازی آموزش دهید. کسی به تلمبه بزنی اشاره نکرده بود. آقا شما چند فرزند دارید؟ اینطوری بهتون بگم 8 تاشون مدرسه میرن. 8 تاشون مدرسه میرن یعنی چی؟ حاج آقا از شما وقتی میپرسن چند تا فرزند داری باید بگی الان یا الان. نوسان حاجی روی تخت از نوسان دلار در بازار خیلی شدیدتره. باز شاخص قیمت ارز گاهی با مذاکره میاد پایین، ولی اینو حاج خانم هر بارم مذاکره میکنن نمودار حاج آقا عمودی میشه. یه ذره سنگین‌تر کنم روزه رو به قول آقا 9 تا دختر دارم. البته شما چند سالته؟ ما 34 سالم. من 34 سالم که بود آقا 9مین بچم دنیا اومد. ماشاءالله. یه جوری با افتخار میگه انگار توی 34 سالگی 9مین طلای المپیکشو گرفته. بابا به خدا این کاری که تو میکنی رو همه مردای روی کره زمین بلدن بکنن. تو فقط تا آخر میمونی عین جلیلی، بقیه مثل زاکانی دقیقه 90 میکشن بیرون. ببینید بنده 15 سالم که تموم شد خدا یه دختر به من داد. الان دخترم 25 سالشه 5 تا بچه داره. اینو که دیگه پدر دامادتون باید بهش افتخار کنه نه شما. واسه شما گل خورده تو خونه حریف محسوب میشه. چند تا پسر؟ ببین من 14 تا بچه دارم. ماشاءالله 14 تا فرزند. عزیزانه پدر حلاله. شیر مادر؟ والا با شیر مادر نمیشه 14 تا بچه زایید. بعد بگی شیرموز آب میوه فروشی محل حلالت پهرمون. لامصب راندمان 100% با سیستم آبیاری قطره‌ای نمیذاری یه چیکه حروم شه. اینو بذارید وزیر کشاورزی. یعنی شما نونوایی بربری بری تا بیان خمیر رو چونه کنن یه 5 دقیقه تنور ممکنه خالی شه، ولی تو خط تولید ایشون بچه هنوز کامل خارج نشده، حاجی قبلش داخل شده. یه زن دارم بله خدا یه زن به ما داده، زن خیلی قهرمان و خلاصه کدبانو. تو این موضوع واقعا همراهی. حالا اون یزدیه که خونمون اومدن میدونن، بعضی فکر میکنن حالا مثلا 13-14 تا وا ویلاب نمیدونم ظلم، و بعضی خونمون میان تعجب میکنن، میبینن یکی از بچه‌ها سفره رو میندازه یکی نون میاره. خب پس تو هم هدفت انگار خیلی فرزندآوری نیست، داری خدمتکار و کلفت و نیروی کار تربیت میکنی واسه خودت. والا یه ماشین ظرفشویی یه جارو برقی رباتیک هم می‌خریدی همین کارا برات می‌کرد. تازه با بقیه پولت هم کاندوم می‌خریدی. افسردگی نشأتش از کجاست؟ ریشش از کجاست؟ خیلی جالبه. یه آماری در اومده مشخص شده اکثر ما ایرانی‌ها در منزل با کلمات منفی حرف میزنیم. خب چیکار کنیم؟ مثلا نگیم وای گوشت و مرغ چقدر گرونه، بگیم مواد پروتئینی چقدر ارج و قربشون بالاست، نگیم چرا برق میره، بگیم چرا روشنایی تشریف نمیاره.
بالا دیگه تنها چیز مثبتی که تو این مملکت وجود داره احتمالاً جواب آزمایش ایدز باجناقتونه. همین که به زبون بیاری اثر میکنه. بعد تو اون حقیق نوشته بود اگر مادری به بچهش بگه ایشالله ذلیل شید، این بچه به 30 سالگی نرسیده یا معتاد میشه یا فلج و به چشم خود خواهد دید. اگه مادر به بچه بگه کره خر چی؟ بزرگ شد معتاد میشه یا ارزشی عذاب در میاد؟ دانشکده روانشناسی دانشگاه هاروارد امریکا میگه اگر شما یک کلمه ای رو بین 40 تا 60 بار تکرار بکنی و این کلمه بار مثبت یا بار منفی داشته باشه در زندگیت اثر میکنه. پس 80 میلیون ایرانی این همه مرگ بر دیکتاتور آخوند باید گم بشه رو تکرار کردن، چرا تا الان هیچ اثری نداشته؟ داداش میخواد آبجی رو صدا کنه، عوضی که بگه آبجی جون، فاطمه خانم، زهرا قشنگه، اینا رو بلد نیست که. شلغم، سیرابی، هویج، کجایی؟ بچه باورش شده هویجه. دقیقاً عین خود تو دیگه. انقدر اطرافیان بهت گفتن دکتر دکتر دکتر، خودت باورت شده واقعا یه چیزی حالیته و دکتری، در صورتی که اونا احتمالاً منظورشون این بوده که برو به یه دکتر خودتو نشون بده. میگه اون کلمه که بار منفی هم داشته باشه اثر بکنه. خدمت استادم قم بودم، گفت استخاره گرفت، گفت پسرم خوب نیست. گفتم حاج آقا بفرمایید بده. گفت پسر بد بار منفی داره، نگو، بگو خوب نیست. ببین چه اسکلی بوده اون که همچین حرف مزخرفی رو زده و ببین تو خودت چه اسکلی هستی که به اون اسکل میگه استاد. اکثر تعارفات و تشکرهای ایرانی کلمات منفی توشه و بار منفی داره، برای همین دست و پاتون درد میکنه. بچه وقتی غذا میخوره چی میگه؟ مامان دستت درد نکنه، شما میگه سرت درد نکنه، اونم میگه پات درد نکنه. همتون هم سر درد، هم پا درد، هم دست درد. بگی دست درد نکنه دست درد میگیره؟ راست میگه ها. منم تا همین چند دقیقه پیش سردرد نداشتم. آخ انقدر شعرهای اینو شنیدیم سرمون درد گرفت. بچه پاشو بیا پایین، اگه اینجوری بود که ما تا الان نسلمون منقرض شده بود، انقدر قربون هم دیگه میریم. هر کس اینو داشته باشید، هر کس بگه من پادرد دارم، به ازای هر یک کلمه پادرد که میگه 1 ماه پادردش اضافه میشه. برای همین بعضی تا آخر عمر خوب نمیشن. به ازای هر یک کلمه پادرد 1 ماه پادرد میگیره طرف. خب مردک تو الان خودت تو این یه جمله 10 بار پشت هم گفتی پادرد پادرد پادرد. با این حساب تو الان باید جفت باهات قلم شده باشه. پس چرا هنوز جفتک میندازی؟ ان شاءالله غم آخرتون باشه. یارو غمم نداشت دفعه میاد تو قلبش. یک غمم غلیظ میگن بعضیا. غم آخرت باشه این نفر بعدی خودت بمیری. واقعا؟ پس ایشالله که از دست دادن اسماعیل هنیه و حسن نصرالله و یحیی سنوار و بشار اسد غم آخر یکتون باشه. یکتون توده مه غلیظ نبینید دیگه ایشالله. آقای رئیسی یه مرد واقعا استثماری بود، لحاظ رفتار در سازمانی که خدمت میکرد. رئوف بود، مهربان بود. رئوف و مهربان؟ قصاب تهران با جوانمرد قصاب اشتباه نگرفتی احیانا؟ اپسیون غرور در این آدم ندیدم، خودخواهی رو دیدم، منیت ندیدم. تو در اون مرحوم اپسیلونی منیت ندیدی، ولی ما در تو کیلو خریت داریم میبینیم. آیت‌الله رئیسی الان جدای از اون صدای بسیار زیبایی که داشتن در روزخوانی همچون دلی روزه می‌خواندن با اون صدای زیباشون، واقعا اثرگذار بود. کدوم صدای زیباشون؟ یه جوری تعریف میکنه انگار شجریان بوده. چه صدایی داشت؟ انگار انگشتش گیر کرده لایه در همش. از روزخون انتظار داشتی روزخونی بلد نباشه؟ البته ایشون علاوه بر روزه فاتحه خون خوبی هم بود. ظرف 1 سال چنان فاتحه‌ای برای اقتصاد مملکت خون که اشک همه رو در آورد. تازه خرماش هم خیرات کرد. گاهی از وقت داد به احساس می‌کرد در و دیوار هم همزمان با نوای روزخوانی آیت‌الله رئیسی داره گریه می‌کنه. بله خب با اون صدای زیباشون وقتی روزه می‌خوندن در و دیوارم گریه می‌کرد. روزخون وقتی خودش اونقدر تو در و دیوار باشه، معلومه که در و دیوارم باش همزاد پنداری می‌کنه. سخنرانیاش هم که دیده بودین، 2 کلمه حرف میزد آدم دلش میخواد سر خودشو بکوبه به در و دیوار که اثرگذار بودن آن گوزمانهاش بیشتر به چشم بیاد. بزرگوار روزخونیش گریه در و دیوار رو در می آورد، سخنرانیاش اشک ما رو. البته از خنده. مگه نه خدا؟ بله.
خب عزیزان و همراهان گرامی، هفته گذشته ما با موجی از حملات کامنتی روبرو شدیم. دوستان ریخته بودن زیر پیج و میگفتن شادی کجاست؟ پس چرا شادی نیست؟ چرا چیزی نمیگین؟ چرا اطلاع رسانی نمیکنین؟ چی کارش کردی؟ چه بلایی سرش؟ خب عزیزان، عزیز دل من، قربونت برم من. خب اگر مخاطب برنامه هستیم، ما توی اپیزود اول که در پیت حلبی تولید صدا نمی‌کردیم که داشتیم صحبت می‌کردیم دیگه. گفتم شادی جان به عنوان تهیه کننده، یکی از تهیه کننده‌های برنامه از این بعد پشت صحنه با ماست، دیگه روی صحنه همراه ما نخواهد بود. اما اگر شما خیلی با معرفتی و خیلی شادی رو دوست داری و خیلی حال می‌کنی باهاش و خیلی نگران این هستی که چرا اینجا نیست و چرا بالا نشسته و اینا، شادی یه برنامه یوتیوبی مستقل راه انداخته، مصاحبه است، خیلی باحال، بگو بخنده، با مهمونای مختلف، با شرکت کننده هایی که قبلا توی برنامه ما حضور داشتن، افرادی که هنوز شرکت نکردن قراره بعداً شرکت بکنن. شادی با اینا یه مصاحبه خیلی باحال انجام میده که رو کانال یوتیوبش میتونید ببینید. امشب هم یکی از همین قسمت‌ها آماده است، یه تیکه‌ای رو ازش ببینیم بعد توضیحاشو میدم. دیگه همه چی مد شده، یعنی اصلا رفتن پیش روانشناس مده. چرا رفتید سراغ همچین چیزی آخه؟ آمریکا کسانی که برای مو درست کردن میخوان برن یه ساعت هم میذارن برای روح روانشون. یعنی مشاور رفتن الان دیگه شده اپیلاسیون. اینستاگرام رو باز میکنی دکتر شیرین امانی آذری اینجا، دکتر شیرین امانی آذری آنجا، عروسی ختم سرود چه خبره؟ شادی جان تشویق بکنید. کانال یوتیوبش هم اینجاست، شما میتونید همین الان برید سابسکرایب بکنید، حمایتش بکنید، بهش حال بدین. به هر حال در طول این همه سال که هر هفته حالشو گرفتین، خب حداقل این هفته برید یه حالی بهش برید جبران بکنید. خب رسیدیم به بخش باحال برنامه، به خاطر اینکه مهمون برنامه قراره بیاد و اینجا در خدمت مهمون عزیز برنامه. ولی مهمون فکر می‌کنین کیه بچه‌ها؟ مهمون اتفاقا فکر می‌کنم برای شما خیلی مهمون سختی باشه، چون خیلی پر انرژیه و پر از شور و هیجان و شما باید همراهی بکنید با مهمون این هفته. مهمون این هفته یکی از هنرمندای خیلی خوش صدا، باحال، با معرفت و با انرژی کشورمونه. آغوش تو با کن این عاشق خسته، محتاج تو با زنگ صداته. احلام تشویقش کنین. باریکلا. خیلی ممنون. باریکلا. تمنا میکنم. چقدر بد رقصیدی سینم. من بد رقصیدم؟ تو واقعا خودت نمیدونم چه تصوری از رقص خودت داری. اول سلام میکنم خدمت شما تمام بیننده‌های خوب و باحال برنامه چند شنبه با سینا. قربونت برم. چون که خیلی خیلی با برنامه‌ات حال میکنم، هر بار که منو دعوت میکنی میام. ولی بعد بگیم تو که مهمون برنامه کیه، چون با اینکه 2-3 دفعه دیگه قبلا اومدی ولی خب ممکنه بازم نشناسن. منو نشناسن. چرا همین که کلا به خاطر اینکه دفعات قبل که اومده بودی خب یه مقداری تفاوت میکرد. ان شاءالله که حالتون خوب باشه. من الان که اومدم موهامو رنگ کردم، یه ذره روشن‌تر کردم. 4-5 روزش به خاطر برنامه سینا ژل لب زدم، فیلر لب زدم. تشویقش کنیم. بگیری لبامو. خب دیگه از نزدیک دیگه بوتاکس هم 3-4 روز پیش فکر نمی‌کنم. همه اینا رو برای برنامه ما کردی؟ به خدا آره. فیلر چرا تحت تعقیب بودی می‌خواستی نشناسن؟ چرا؟ گفتم ذره تغییر کنم واسه برنامه‌ات. مگه فرق می‌کرد؟ مثلا هفته پیش چه ریختی بودی؟ خوشگل‌تر از الان. من همیشه خوشگلم.
هفته پیش خوشگل‌تر از الان بودی؟ حتما. خب چرا خودتو بیریختر از هفته قبلت کردی واسه برنامه ما؟ به خاطر اینکه چشت نزنن. نه خواستم به تو نزدیک باشم. اینکه من خیلی خوشگل باشم تو این شکلی بیشتر. آها راست میگی. خدا اینجوری کرده اگه من بگم چیز میشم بالاخره بچه‌م اینجوری میشه. آره خب من مسخره نمی‌کنم ولی می‌خواستم یه توی لولی باشه زیبایی هم که به تو زیاد اینجوری نری پایین. آقای کارگردان اون عکسی رو که اولین بار احلام جان مهمون برنامه ما بود و میتونیم ببینیم اینجا ببین من شما رو به عقد گیرینگو دارم در میارم. اینجا شما دنبال ازدواج بودی و می‌خواستی آره ببین ابروهامم اینجا این دومشو داشتم الان دوم رو تیغ زدم میکشمش. یعنی الان از اونجا تا اینجا فقط یه دم ابرو فرق کرده؟ بابا اینجا خیلی لاغرتر بودم 57 کیلو بودم. خب به هر حال ازدواج دیگه. ازدواجتون چی شد؟ ازدواج که با اون که نکردم. نه که اینجا من دارم عقدتون میکنم تو این تصویر. عاقدم شدی؟ آره دیگه ببین حافظت هم از دست دادی. ببین اون قسمت این مال 9 سال پیشه 10 سال پیشه. ببین میخواد به اینجا برسه ببینه که هر چند بار بعدی رو آقای کارگردان بعدی رو نشون بدین. من ازدواج کردم یا نه همینجا بگم که بله من توی اینجا چی اینجا چی کافیه برا اینجا که الان اینا همین الان فقط ابروم دم داره. یعنی فقط ابروه چشاتم فقط ابروم دم داره. چشاتم رنگش عوض شده لنزه. آها خیلی خوب. بابا سینا باید خوشحال بشیم. خوشحالم من اصلا نه بابا من اشکال من دارم تعریف میکنم ازت. من دارم ازت دوست دارم مثل خواننده های مثلا طرف مثلا چندین سال قبل خواننده بوده نمیگم ایران مثلا کسی از خودمون نه خارجی‌ها رو الان دوباره آره بعد الان دوباره شروع کرده کنسرت گذاشتن و همون رقصا و همون حالتا رو بیام. تو خودت رو بروز میکنی؟ من بروز میکنم خودم. اگه بروز نکنم که من باید بگم اصلا معلوم نیست راجع به کی داری حرف میزنی. وای تو خدا فقط باش دارم شوخی میکنم. البته این برنامه مال شوخی کردن و مال حال کردن. واقعا فقط شوخی میکنم. یه کاری بلدم میکنم خودت هم خوشت میاد هر دفعه دوست داشتم تو برنامه بکنم که تقلید صدای بقیه خواننده رو میکردم. هر دفعه این کارو به خدا نمیکنیم به خاطر اینکه میترسم اینکه ناراحت شه. خب یکی رو انتخاب کن که زیاد فوشخورش و اینا ملس نباشه مثلا راحت بشه کنارش گذشت. که مثلش بخونم یه تیکه. آره مثلا ببینی من تقلید کننده نیستم مثل مایکل و اینا. خب فقط یه چیزایی تو همون سبکا بخون ببینم مثلا یکی رو انتخاب کن. من یکی رو میخونم تو من بگم کیه. بخون ببینم. زمستون و بهار و تابستون و پاییز تو رو میخوام که باشم از عشق تو. شبیش میخونه ها شبیه سپیده است. باریکلا با تشویقش کن. خوب شبیش خون. سپیده هم اتفاقا خیلی باحال با جنبه. خیلی باحال با جنبه. باحال چند سال پیش دیدمش ولی خیلی دوستش دارم. خیلی باحاله. خب دیگه کی؟ دیگه بقیه‌شون نه دیگه بابا حالا یکی دو تا دیگه هم به تو رو خدا منو تو این چیز قرار نده. سیاوش قمیشی رو میتونی مدل اون فقط چیز حال نداره. کلا میتونم بگم حال چیکار کنیم؟ برای چی اومدیم؟ برای چی بخونیم؟ 5 تا خوندیم. یاد چه گاری؟ 6 تا چرا 6 تا بخونیم؟ آره. چی میگی تو به من؟ یه سوال ازت بپرسم. اون اولین باری که اومده بودی توی برنامه ما بله اون موقع چی فکر می‌کردی؟ یعنی طرز تفکرت چقدر فرق کرده نسبت به 10 سال پیش که اومده بودی و اونجا می‌خواستیم عقدت بکنیم برای در مورد عقد چی فکر می‌کردی؟ نه کلا راجع به خودت و کارت و زندگی تو راجع به عقد که میدونم نظر عوض نشده. واقعا من خیلی سال بود شروع کرده بودم. من الان دیگه تو رابطه‌ام اوکیه. خب من خوشحالم برات واقعا. خب مرسی. ولی مثل که خودت زیاد خوشحال نیستی. چرا خیلی خوشحالم. چه به نظر نمیاد آخه. چرا فکر می‌کنی به نظرم خیلی خوشحالم؟ آها الان معلوم شد. الان خوبه. راضی الان از زندگی؟ کی اشور بدش میاد که من بدم بیاد؟ خب تو چرا با اشور خوشت میاد؟ خب میگم پس اینجوری نیست دیگه. هر کسی یه جوره، هر کسی یه فرمه، هر کسی یه نگاهی داره، هر کسی یه سلیقه‌ای داره. پسر خاله‌تو دوست داشته باشی با جناق تو اینطوری. من با جناقم اتفاقا اونجا وایساده خیلی هم دوستش دارم. با جناقم هست اونجا. واقعا؟ آره به جون تو با جناقمه. این عدل دست گذاشتی روی یکی که اینجا تو استودیو هم هست. وای تو رو خدا ببخشید. چیزی نگفتی که گفتی با جناق تو باید دوست داشته باشی. چرا خودت بی خودت؟ نه خب میگم چرا شوخی هم نباید باشون ندارم شوخی کنم. با تو شوخی دارم با ایشون. با من شوخی کردی دیگه. به اون که نگفتی با جناق اینجاست. پس شما به خودتون نگید. نه شما به خودت نگید. با جناق جان شما من سالا چی فکر می‌کردم در مورد کارم؟ آره. به این فکر می‌کردم که بهت گفتم سینا تو همون اولین برنامه‌ام که همدیگه دیدیم گفتم که من
اومدم که تا شوهر جایی که پیدا کنم. میتونم. اینو گفتی. ببین خودش تنش میخوره. حالا من یه چیزی میگم. شوهر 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 بالشت پر شوهر شب زیر سر شوهر وای شوهر. خوبم میخونی این آهنگای میگه خوبم میخونی. خب خوانندم. بله منظورم خوبم اینه که استندآپ میکنی یا با اینکه این کار نیستی. من آره واقعا این کار نیستم. من به جون تو به زور آوردن. تو آهنگای حالا روحوزی و آهنگای قدیمی و اینا رو خوب میخونی. من خیلی دوست دارم سینا. جدی؟ آره من داشتم توضیح میدادم. اول که من کارم رو از وقتی که شروع کردم همیشه گفتم که تا جایی که نفس داشته باشم بهترین کارا رو میخونم واسه مردم. براش خیلی زحمت کشیدم و باز هم میکشم و دوست دارم که لول اپ کنم. خدا رو شکر این اتفاق داره میفته. خودم ببینم خوبم. خوبی اصلا عالی. رقیب نداری دیگه دیگه آره آهنگای کوچه بازاری و اینا رو از قدیم به خاطر بابام گوش میکرد. من و پدر بزرگم هم میخونه این سبکو. من خیلی دوست دارم. یه خواننده قدیمی مورد علاقه هم هست خانم فیروزه. خب فیروزه خیلی دوستشون دارم. باشون هم در تماسم. ببین عاشق آهنگاشم. برای همین هر چند وقت یه کوچولو میخونم میذارم توی پیجم از ایشون که آره سبک هم هست کسی اینو هر کسی هم نمیتونه این سبکو بخونه به راحتی از جدیدا. حالا اون آهنگ کوچه بازاری و روحوزی که گفتی تخصص داری توش یک کوچولوشو واسه ما اجرا کن ببینیم چه جوریه. تخصص که حالا نتام ولی حالا به هر حال در حدی هستی که داریم بچه یه کوچولو بزن. آرشو داریم. آرش نوازنده‌ای که من 6 سالگی باهاش بودم. خب خیلی مخلصیم. عالی. پس دیگه بهتر از این نمیشه. بهترین با اختلاف توی ضرب. خب البته حامدم تو پرکاشن از بچهای خیلی ولی توی ضرب زدم با اختلاف نفر اوله. برو بریم تشویقش کنیم. آرش از اینجا با هم بریم. یه چیزی رو پشت من بیا. من میکروفونو میذارم نزدیکتر. چه روزگار خوشی بود افسوس که خیلی زود گذشت. تا چشم رو هم گذاشتی هرچی نبود و بود گذشت. از بالای پرچین می اومدم با دومن پرچین می اومدم پاورچین می اومدم. دیدی چه زود جوونی رو به آسونی دست میدی. تقاس روز شادی رو به روز پیری پس میدی. هنوز صدا تو گوشمه هنوز نگاه تو چشممه. شب بیا با زیر چراغ. باره که البته چشمو اینجا نشون دادی ولی شب قبلش باید چشم تشویقش کنیم. کردم که شب بیا با زیر چراغ. قشنگ بود. باری کرد. اختر آب من گلی دستمال سفیدت شد گلی. شب بیا با زیر چراغ. چراغ البته شب بیا با زیر چراغ. آخه جاشو درست نشون نمیدی. میگی بیا زیر چراغ. یه دفعه میگم شب جون من. آها جون من. این منظور جون منه. خب بعد اینا رو خودش حرکت دست خود خانم فیروزه هم میره میگه جون من شب بیا با زیر چراغ. قشنگ میخونی. باریکلا تشویقش کنید. اون کارشو بلده پسر شیطون. آخ با این قد و بالا با اون لبای خندون. یه نگاه کردی و بردی دلمو آسون. من برای مخاطب دارم میگم خیلی ارزش قائل میشم. برای آهنگ پسر شیطون برای ویدیوش من 11 کیلو 12 کیلو وزن اضافه کردم. کردی؟ بله و الان 12 کیلو تو 1 ماه و نیم 2 ماه کم کردم اومدم اینجا نشستم دوباره. یعنی برای اون ویدیو من یعنی اینجوری من رابرت دنیرو واسه یکی از نقشاش همچین کاری کرده بود. به خاطر اینکه کاملا کار استایل قدیمی بوده. دهه 50 بود. من بعد لپ می‌داشتم با اینجوری دامن کوتاه مثلا توپل مپلی خواننده قدیمی‌ها می بودم. خب میکاپ می‌کردی نمیشد؟ نه آخه رون و نمیدونم لپ و اینا بازو اینا نمیشد در بیاری. خب به هر حال سلامتی تو از دست ندی به خاطر مثلا یه موزیک ویدیو یا یه مصاحبه یا یه نه ببین سینا من میگم که واسه مخاطبم ارزش قائلم. یعنی دوست دارم که مخاطب من اینو دوست دارم. حالا ارزش قائل بودن فقط تو این نیست. من دوست دارم که مخاطبم منو تو زیباترین حالت ممکن ببینه. منو با تغییر ببینه. منو با این دیدگاه منو. هر کسی میتونه یه جوری باشه. هر کس
برای بقیه شاید یه جور دیگه است، ولی من برای خودم اینجوری هم که دوست دارم تو بهترین حالت ممکنم ترکمو بدم بیرون، بخونم، تو بهترین حالتم ویدیو بگیرم، تو بهترین حالتم. خیلی خوب، بریم یه سر اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در خدمت شما دوستان و عزیزان همراه خواهیم بود. خب احلام جان، جانم خیلی محبت کردی، همچنان ما در خدمت احلام عزیز هستیم. قربون شما. به آقای سینا عزیز دل، چاک لباسم اینجا مشخص شده. ببین خداییش چه رنگ موی قشنگ زدم واسه برنامه. واقعا خدا خیرت بده، واقعا تو تمام اعضای خانواده هم همینجوری ساپورتت میکنن، حمایتت میکنن؟ چه جوری؟ همینجوری که خودت حمایت میکنی. میخوام ببینم بقیه اعضای نه در نوشابه بازه میکنم. نه بابام خیلی همش خوشگله، بابا جیگر بابا. تنها بچه دختر خانواده؟ تنها دخترم، یه دونه برادر. یه دونه برادر داری، یه دونه دختری؟ آره اینجام تحت کردم بنیامین داداشم. برای چی یادت نره؟ آره اینجا هم زدم، اونم زده که یادش نره. خب خوبه که اینجوری خوب همدیگه رو فراموش نکنید. میخوای بگیم برادرتم بده کوچولو ازش سوال کنم ببینم وضعیت شما تو خونه چه جوری و اینا؟ آره بنیامین جان بیا ببینم عزیزم، بیا ببینم قربونت برم من. تشویق کنی بنیامینم. ماشاءالله خیلی خوش اومدی. خیلی خوش اومدی عزیزم. خیلی خجالتیه سینا. همه خانواده هم ماشاءالله قد و بالای 1.90 دارن و بنیامین 1.93 4 5 هم میگه 5 فیکس بگو 5. خب 95. حالا اینگاه مثلا توی اساند چیز میدن نظری میدن. یه دونه من 1.73 و نیم یا 74. خب برادر به این خوشتیپی صداش هم خوبه از قرار. حالا میگم که خودش بگه. بنیامین برادر بزرگتر من، 3 سال از من بزرگتره. موسیقی رو در اصل ایشون به صورت تئوری بلده و من هرچی بلدم از ایشون یاد. آره تو به صورت تئوری موسیقی رو دنبال کردی و کار موسیقی می‌کنی. موسیقی ایرانی. خود توضیح بده عزیزم. حرف بزن دیگه، خودت هم یه مقدار نمیذاره خواهرت. شما و بینندگان خوب برنامه چند شب با سینا. قربونت برم من. برنامه خفن. قربونت برم. لطف داری. و همه چی عالی، مخصوصا موزیک که دیگه موزیک ما که کارش درسته، مهمونامون هم کارشون خیلی درسته. یه احلامو توی خونه چه جوری وضعیت الان من کشف کردم حقیقتا. واقعا؟ برای اینکه از بچگی من تو موسیقی، پدر بزرگم استاد موسیقی بود. خب و صدای خیلی خوبی هم داشت. خب از بچگی من رو پاش بزرگ شدم دیگه. خب تا یادم میاد تا 5 دبستان بودم فوت کرد. خب یه وصیتم به بابام کرد، گفت این باید بخونه جای من بعد. خب خودم هم میخوندم باش، دوست داشتم موسیقی. بعد دفعم مینواخت. خب من دیگه از همون بچگی دیگه توی این فضا قرار گرفتم، خودم هم دوست داشتم. خب یه ته صدایی هم خدا ارث به ما رسیده بود از این پدر بزرگ. ولی مامانم اینا دوست نداشتن من خواننده شم. بنیامین چه خیلی اسلاموشه میگه، من یه ذره سنت‌ترشو بگم. آره بگو. دوست نداشتن من خیلی بیشفعال خواهر. آره راست من بیشفعالم. خونه بودم دوست نداشتن من بخونم زیاد. ولی بنیامین دزدکی به من موسیقی یاد داد سینا. واقعا؟ یعنی خانواده نمیذاشتن؟ پدرم مگه میفهمید سرمو میبرید. آره بابام موقع اصلا نمیذاشت که من بخونم. و چه جوری یواشکی میخوندی؟ ببین اینجوری بود که مثلا وقتی میرفتن بیرون بعد میمد برای من مثلا میگفت که اینجا بنیامین در مورد چه موسیقی کار کردی توضیح بده. من هنرستان ملی موسیقی اصفهان درس خوندم، دانشکده موسیقی تهران. خب سریع گفت بیچاره. گفتم سریع بگم که استادام هم خب استادای بزرگی، من افتخار شاگردشون داشتم. چه جوری شد که فهمیدی صداش قشنگه و گفتی بیاد بخون؟ میخوند با من. میخوند تو خفا با هم بودیم، از سر کوله من همینطوری بالا میره، نگاه نکن یه ذره آروم نشسته. نه من میدونم چه جوریه. بعد میخوند، بعدم چقدر خوب میخونه. بعد دیدم اونطوری بخوام دستگاه و ردیف یادش بدم نمیشه، خب زده میشه. دوست نداشتم. خودش هم دوست نداشت ولی خودم دوست داشتم دم و دستگاه ایرانی یاد بگیرم. دم و دستگاه نیست. دم و دستگاه نیست. دستگاه ایرانی چیه؟ خودم دوست داشتم چیز یاد بگیرم. اون خیلی سخت. دستگاه‌های موسیقی ایرانی رو، سنتی، ردیف‌های آوازی رو دوست نداشتی یاد بگیری. آره اینجوری میگن، دم و دستگاه نمیگن. دم و دستگاه مال دیجیه مثلا. از اساتیدی که اونجا هستن اشکالی نداره. تا حالا شده با هم دعواتون بشه؟ بله زیاد. آها.
مثلا همین همش الان هم من کتک خوردم. مطمئنم. این مرد. ولی مثلا همین الان دوستم باش دعوا کنم چون تعریف نمیکنه. این همه بهش گفتم یه چیزایی رو تعریف کن. چی تعریف باید بکنه؟ الان بهش میگم دیگه تعریف کن. اینی که به من دوزکی یاد میدادی وای میستاد باشه پنجره ماشین بابام با مامانم که میمدن تو حیاط. خب جمع میکرد هر چی ضبط کرده با صدای من همه رو. بعد بابام میمد بابام متوجه میشد میگفتش که چیکار داشتی میکردی تو اتاق تو فلان اینجوری داشتیم مواد مخدر مصرف میکردیم برای اینکه مثلا اون قضیه رو بپوشونه. صداش میومد تا بیرون. یه دستی میزد دو دستی تعویض میومد تا بیرون. واقعا داشتم خب با اون 2 اسپیکر و همه چی من تکمیل بودم کلا. خب پنجشنبه هارم تو خونمون بزم بود کلا. شب شعر و موسیقی بود. اساتید میومدن دوستان از هنرستان ملی موسیقی میومدن تار و ویولون و ضرب و ستار. تو هم اون وسط میخوندی و نه اون اصلا نمیذاش من بخونم. دیگه اونجا دیگه فقط در خفا و در تنهایی میخوند. بعد در خفا دیگه به من یاد داد. نه اول از دکلمه شروع کردم یواش یواش جلو بابام گفتم چیزای شعر حافظ میخونه خوشگل قشنگه با خدایشم قشنگه. از دکلمه میکروفون البته میخواستم بعد یهو گفت خوش آمدین خوش چی وقت کودک از دکلمه گفت یاد این افتادم. آره بعد دیگه یواش یواش دیدم بابام چی نمیگه گفتم یه دهنم حالا بخونه دیگه. بخونه. خودمونیم دیگه تو خونه. اولین بار که خوندن و صدا شنیدن چجوری بود؟ عکس العمل. کف کردن. آره. به روش کار کرده بودم یه مدت نمیدونستم. کف کردنم اصفهانی گفته دیگه. آره. کف کردن. به بنیامین اینجوری بود که اومد گفتش که بابا میگم بذار الان دور هم نشستیم یه دونم مثلا احلام بخونه. بعد بابام گفت مگه میخونه؟ زد و من خوندم بابام گفتش که خب به روشون نیبرم. بعد مثل که بهشون گفته بودن چقدر خوب میخونه. آره به تو نگفتن. مامانم که گفتش که هیچ کدوم استقبال نکردن در واقع. الان چه جوریان؟ الان که داریم میخونن الان دوست دارن؟ خیلی زیاد. یعنی ساپورت درستابی رو میکنن و اینا؟ آره اولین موزیک ویدیومو که دادم بیرون می‌خواستم بدم یه شب قبلش بنیامین بهشون گفت که فردا توی تلویزیون یه ویدیو از الان پخش انتحاری کردم شیک. خوش انداخت رو بم. بابا من بهش گفتش که تو من که ایران نبودم با این خونه میکنه بیرون. بارو خب تقصیر توه. میگه من از ایران مگه ایرانه که تقصیر منه؟ من فقط بتونه اطلاع دادم یه اطلاع دنده میگه نه این هرچی از زیر سر توه برو بیرون. ولی خیلی دوست دارم حالا خداییش الان دوست دارن و حمایت میکنن. خب خیلی خوبه خیلی خوب. یه سوال دیگه توی کنسرتات معمولا یه حرکتی رو میکنی با تماشاچی. بله. یعنی با آدینس با اون تماشاچی‌ها که اومدن داریم ویدیوشو. این سیگنچر شمون بعد 4,000 نفر. احلا خیلی ممنونم. دست همه خودتون بزن. 1 2 3 احلا باریکلا احلا. خب الان اینو من یه سوال دارم. جان. این کارو من تا الان ندیدم کسی دیگه انجام بده. انجام میدی که مثلا اونایی که اومدن بدونن اومدن کنسرت کی؟ نه چی؟ چه جوریه؟ پس برای چی؟ از اینجا شروع شد که من توی موزیک یا ایشکیاتو خب آخر آهنگ با پرودیوسرم که صحبت می‌کردم پرودیوسرم این یه سیگنیچر و یه امضا برای من درست کرد. آخر آهنگ میگه احلم یا سلام احلم یا سلام. احلام اسم عربیه یا سلام هم که یعنی یا سلام. حالا یه مثل باریکالله خودمون مثل باریکالله خودمون. خب یه چیزی تو همین مایا. بعد این مردم هر موقع بعد از این موزیک چند سال ازش گذشته منو هر جایی هم میبینن تو خیابون میگن احلام یا سلام احلام یا سلام دیگه مثلا با این یا سلام منو صدا میکنن. بعد میرم تو برنامه هام پس چرا یا سلامشو نمیگی؟ بعد خودم بهشون میگم که من دوست دارم اینو پکیج کنم از سالهای سال تا هر وقتی که پیر میشم میخونم داشته باشم. برای همین خودم میگم بهشون من میگم احلام شما یا سلامو بگید. بعد هر کشوری که رفتم اونجا مثلا خیلی بهتر و پرفکت‌تر باشه اونا رو پست میکنم استوری میکنم اونا خیلی دوست دارم. پس این دلیلش این نبوده که مثلا اشتباه بگیرن با یه خواننده دیگه مثلا توی سالن و مثلا فکر کنن کنسرت یکی دیگه اومدن و بلیت اشتباه خریدن و اینا نبوده؟ که مثلا بچه‌ها احلام
لام. یا سلام. آره همینجوری. اینجوری نیست. یا سلام. این سیگنچره این اعلامه. سیگنچرمه. آره نه خب چرا باخه منو با یکی دیگه اشتباه بگیرم؟ چه میدونم من خب برام سوال شده بود گفتم این احتمالاً تو ویدیو داره سوال میکنه. کسی شبیه من نیستی. اصلا اون که محال ممکنه اصلا کسی شبیه شما باشه. باشه. نه هیچ کدوم شبیه هیچ کدوم نیستیم با بچه‌ای که الان. گفتم شاید از دور دارن میبینم بعد معرفی کنی مثلا به خاطر عمق سالن. ببین به خدا خودش دنبال مار میگرده که منم بیام باش تو بحثا. تو من دارم با شوخی میکنم همینجوری می‌خواستم ببینم. منم می‌خوام با شوخی کنم. نه ولش کن. نه ولی شوخیتو بکن که با دل پر اینجا نری. من همیشه اومدم اینجا ببین خیلی بهم خوش گذشته اومدم. به ما هم خوش گذشته. وقتی هم که رفتم با خنده رفتم. هم بچهای عوامل پشت صحنه رو دوست دارم همیشه. هم خودتو خیلی دوست دارم. هم همسرتو خیلی دوست دارم. قربونت برم من. انسان بسیار باسواد و کلی ازش یاد میگیرم. عزیز دلمی. نصف از این داون شدن من به خاطر صحبت‌ها و حرفای ایشونه که نگاه می‌کنم. واقعا تاثیر گذاشته رو؟ خیلی زیاد سمینه جون واقعا. از همینجا بهشون سلام میکنم. من فنشونم. بله که تاثیر گذاشته. من ساعت این تاثیر گذاشتهشه پس. خیلی خوب. تاثیر نذاشته با من بودی الان نه. من خیلی آروم‌تر شدم. آروم‌تر نشدم. خداییش راست بگو. خیلی. پول میدم. پول چقدر؟ بستگی داره. الان یه بازی با هم میکنیم. یه بازی با هم میکنیم که بازی برنده بشی یا بازنده فرق نمیکنه. بعد واسه ما یه اجرای باحال داشته باشی. چشمم. خواننده‌ای که تو هم بعد یه بار دیگه بیای و واسه ما یه اجرا بکنی که ما توی یکی از برنامه‌هامون این اجرای تو رو داشته باشیم. خیلی صداش قشنگه. خیلی قشنگه. دمتون گرم. دم هر دوتون گرم. ما چم کن اینقدر. ماچش کن بابا ماچش کن. این اصلا به خدا اهل مصاحبه و این چیزا نیست. خیلی زود. بابا حالا دیگه به زور برداشتی برادر تو. الان اگه تموم می‌خوایم بریم بازی کنیم ما یه چیزی می‌خوایم بگیم خواهر برادری بگیم. با خودتون یا با ما؟ با شما هم بیننده. بگو. نمیخواستم البته برنامه از این حالت فانش بیاد بیرون ولی من باید یه چیزی رو بگم. بگو عزیزم. من امسال یه تور جهانی که حالا اسمش یه تور اروپا و یه سری از کشورهای دنیا رو رفتم که همه اون تور رو تقدیم کردم به مامانم. خب بنیامینم من خیلی ازش خواهش کردم که بیاد اینجا با من بشینه امروز به خاطر اینکه مامانم ما دو تای کنار هم ببینه خوشحال شه. خب عزیزم دستمالم که نه اجازه بدید ببینم دستمال ندارید زیر میز من یه دستمال بذارید واسه مواقع اضطراری. بیا. چون که مامان من الان چند ماهه که داره با سرطان میجنگه و واقعا ما هم دوتاییم که ایران نیستیم پیشش تنها بوده خودش و پدرم هم مریضه. انقدر عاشقانه پدرم داره از مادرم نگهداری میکنه و مامانم انقدر داره سخت میجنگه. انقدر میبینم که به خاطر من و بنیامین مبارزه داره میکنه که فقط باشه یعنی همش که کنار ما باشه. برای همین میخوام از همینجا بهش سلام بگیم که ما خیلی دوستت داریم. من یه حرف نمیتونم. و برای ما خیلی عزیزه و ما هم همینجا همگی براش آرزوی سلامتی میکنیم و خیلی برای ما زحمت کشیده. مرسی. ان شاءالله همه مادرها سالم و سرحال باشن. امیدواریم که همینجوری باشه. در حیات نیستن جاشون بهش. امیدوارم که حال مامان هرچه زودتر رو به بهبود بره و بتونی بیاد پهلوتون شما رو اینجا ببینه. اصلا بیاد استودیو اینجا. نه الان دستمال بچه‌ها الان دستمال رو بردن واسه. یه سر بریم به اتاق فرمان که بریم سراغ بازی و اجرا. دستمالم بدیم به اهلا. مرسی. همراه ما باشید. قربون شما. خب اینم از مسابقه‌ای که برای شما ترتیب دادیم دیگه. یه چیزی هم ریختیم تکیلا ریختیم که گلوت باز شه موقعی که می‌خوای بخونی. من مشروب نمی‌خوام دروغ میگه آب. چرا می‌خوای منو بین تو کجا می‌دونی؟ تو امتحان کردی می‌دونی چیه؟ حالا یکی از اداهایی که من ازت بخوامو در میاری؟ ادا؟ آره شبیهشون ادا مثلا بخونی. نه آدم با جنبه آدم باحال. سوگند که جیگرمه عزیزم. رفیق فابریک منم هست. بخون اشکال نداره ناراحت نمیشه. چجوری می‌خونه؟ به خدا اونقدر شبیهش نیست. حالا درار شما ادا شما خودمون تقصیر ایشون بود. آره. میخوام از اینجا برم یه جای دیگه که نبینم روی تو رو بار دیگه چون که با تو بودن یه کابوست. لبشو خیلی خوب در میاره. فقط لبمو میتونم. نه خوب میزن. صداش خیلی قشنگه. سوگند صداش فوق العاده است. هم آدم حسابیه. من الان سوگند جان خدمتش میرسم.
ببین اینو ما هر روز باید- با هم حرف میزنیم. ببین اینو با سوگند بله. بابا جزء دوستای خیلی صمیمیمه توی جدی میگی؟ توی خواننده های خانم. خب پس من واسه گیتار میزنم تو شروع کن. برو. چی میخوای؟ من ببخشید سینا جون، من تا بندم نباشه نمیخونم. بدون بند نمیخونی، فقط با فقط بند. با بند خودم. قرمز یا آبی؟ معلومه که قرمز. خیلی خب بفرمایید. میدونی بعد چیکار کنی؟ این تکیلایی که این تو هست رو میخوری. بابا آبه. حالا مثلا اگه بگی تکیلا چی میشه؟ میان میبرنت؟ نه حالا وایسا، نه مشکل کلیه دارم. حالا مامانم میخواد بشینه تا صبح فکر کنه من دارم مشروب میخورم. آب داره میخوره. این توش آبه. شما آب رو نوش جان میکنی، لیوانو میذاری از پایین میزنی زیرش رو دهنه بیفته. الان من برات اجرا میکنم میبینی. بچه آماده؟ نه بلدم. بلدی؟ آره باش. 3 2 1 برو بریم. ای بابا نه گذاشتیش برش گردون نه اصلا آبش هم نخورده. برو آب لیوان. نگاه کن تو رو خدا. بزنین بچه انرژی داشته بزن باشین. بزن بیا. ببین من یه دونم اینجا جرزنی کردم. یه دونه رو. خب پس برش گردون دوباره شروع میکنی. تو دو تا داری. ببین بیا. ای بابا ولمون کنین شما هم دیگه. مثلا چه وضعیتیه؟ بندری بزنید بچه‌ها. دل نکنی. تشویقش کنید. آهنگ خودم. ولی دیگه الان باید بریم واسمون اجرا کنی. چشم. تشویقش کنید که برامون یه اجرای باحال داشته ولی من باشید. بردم تو رو. دمت گرم واقعا خیلی هنرمندی. قرمز همیشه میبره. آغوش تو وا کن این عاشق خسته محتاج تو با زنگ صداته
خب اینم از اجرای فوق‌العاده احلام عزیز. دمت گرم واقعا. بسیار عالی بود. فوق‌العاده اجرای عالی. صدای قشنگ، کار قشنگ، بچه‌ها فوق‌العاده بودن. دمت گرم واقعا. و بازم بیا. میام. بازم بیا آهنگا. چه جایی بهتر از اینجا قربونت برم من. لطف کردی. میگم هر کار جدید، آهنگ جدید، آلبوم جدید داشتی بیا برای ما اجرا کن. مردم دوست دارن ببینن اجرای تو. میخونم و میرم. حالا خواستی بمونی نهارم مشکل نداره ولی خیلی هم خوش گذشت اینجا بهم. عزیز به ما هم خیلی خوش گذشت. مرسی. دوستان عزیز اگه دلتون خواست برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بکنید یوتیوب MBC برنامه رو به صورت کامل میذاره و شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام، فیسبوک، تلگرام، اکس یا همون توییتر سابق هم ویدیوهای کوتاه برنامه رو اونجا پست میکنن و شما میتونید نظرات خودتون رو زیر ویدیوهای مربوط به برنامه بنویسید. پیج یوتیوب منم ما به صورت لایو با مخاطبین عزیز ارتباط داریم. ویدیوهای مخصوص یوتیوب رو اونجا تولید میکنیم و کاملا سیستم مجزا و متفاوتی داره. اگر خواستین اونجا هم دنبال بکنید که دیگه دمتون گرم. برنامه امشبم که با احلام جان بود رو پست مربوط به برنامه رو که ما توی اینستاگرام میذاریم رو لطفاً نظراتتون رو زیر عکس مربوط به خودش بنویسید. یعنی فوش می‌خوایم بدیم به خودش بدیم. بابا تو رو خدا نه تو رو خدا یه چیزی به مردم بگم. تو رو خدا یه بار انقدر انرژی زیاد منفی نباشه. انقدر انرژی زیاد منفی نه حالا همینی که گفت نباشه بچه‌ها. دمتون گرم و گفتم بگم نه دیگه فهمیدن دیگه. الان بچه‌ها بهش حال بدید دیگه. دمتون گرم و ممنون و متشکرم. خداحافظ. کجا داری میری الان؟